مطالبی از مو تمام برگشتی که امروز مو می‌گردی در دنیا که ظلم و ستم است، در دنیا جنگ و جدل است، در دنیا ظالم درو مظلوم را درو مانند بهسود و مانند دیگه جاها که درو زیر ظلم قرار داده. باور که نزدانی من اگر 14 سال پیش او همو فرامین اهل بیت علیهم السلام اگر اونا را میشت مردم ریزنا عمل میکرد، تفسیرهایی که اونا داده بودن، تشریحایی که اونا کرده بودن، اگر امو 14 سال پیش ادامه میداشت تا امروز را باور کن که مشکلات دنیا حل میشد. ایره مو باور داریم و ایره مو یقین داریم. لذا در نظری از ما امروز که ما میخوایم چند مطالبی که مختصر میخوایم بیان کنم او درباره خود انسان است. انسان ها امروز که کلانترین گم شده شیستنی وجود خود انسان ها، وجود حقیقی خود انسان ها، وجود روح انسان ها، اگر این گم شده را انسان های دنیا پیدا میکرد باور کن دنیا گلی گلزار میشد. لذا مومن گنی که امی انسان خود نشناخت در فریبکاری، در دوکه و در اذیت و آزار مردم و در دنیا میگنی واقعا چی مشکلات است، چی مشکلاته در بدریا خاک بسریا باوجود امزی که دنیا لحاظ تکنولوژی چقدر ترقی کرده لیکن مومن گنی زنی من برادرانی من که در دنیا تبال امن قایم نشده. مسئله کرونا کرایسیس کرونا ویروس بیگر، مسئله جنگ و جدل ها بیگر، مسئله یک ملک دبر دیگه ملک چرایی بیگر، مسئله اسلحه و هدیارهای بسیار زیاد که در دنیا درو خرید و فروش میشه و از خاطرش لاکها افرادها لقمه اجل جور شده. جنگ اول بیگر، جنگ عظیم دوم بیگر و جنگای صلیبی بیگر، مختلف جنگ ها را انسان میگرنه. پس پشت ازی چی است؟ پس پشت ازی امو اصلی نقطه‌ای که انسان ها فراموش کرده او وجود خود انسان ها هست. واقعا آیت الله جوادی آمولی بزرگوار چی نقطه عظیم که است مگه ای انسان که تو از تمام موجودات کده برتر استی، از تمام مخلوقات خداوند متعال برتر استی، لیکن واقعا از تمام موجودات کده تو زیاد نیازمندی ازی استی که خود را بشناسی، خود را طرف خود توجه کنی که تو واقعا کی استی. اساسی نقطه‌ای که امروز بشریت طرفش توجه نمیده، طرفش انسان ها توجه نمیده، حتی در منیمز سوسایتی از مو همین مذهبی های از مو حتی که متوقعی توجه نمیده به طرف امزیه که متابل خود پیدا نتونستیم، متابل وجود حقیقی از خود پیدا کسته نتونستیم. امی نبود شناخت فردی انسان، شناخت اجتماعی انسان که انسان واقعا خود نشناسه، از لحاظ فردی نشناسه، حقیقت خود نشناسه، میگنی که در زندگیش از لحاظ اجتماعی کرایسیس ایجاد میشه، از لحاظ اجتماعی کرایسیس ایجاد میشه، از لحاظ فامیلی مسائل کرایسیس ایجاد میشه، منی یک گروه در دیگه گروه کرایسیس ایجاد میشه، منی سوسایتی ها که کرایسیس ایجاد میشه، منی ملک ها در دنیا هم تا که گفتم کرایسیس که ایجاد میشه. عزیزانی من، برادرانی من، لذا ما باید این نکته را باید توجه کنیم که متاسفانه قرآن کریم در یک جمله بسیار کوتاه و بسیار پرمغز در تفسیر قرآن که انسان توجه کنه مگه و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. دمنی شناخت انسان و شناخت وجودی انسان، شناخت روحی انسان بسیار زیاد منی مکاتب ها، منی علوم ها، منی مختلف علوم بحث های شده. منی انسان منی فلسفه اگر توخ کنه، انسان منی خود مباحث اجتماعی اگر توخ کنه، علوم اجتماعی اگر توخ کنه درباره انسان بحث شده. لیکن قرآن وقت توخ منی مگه در یک جمله مگه سرآغازی است تو که تو ما در دنیا را ایمونم و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. تو یعنی خلیفه از ما هستی در روح زمین. وقتی که انسان خلیفه کس میشه، وایس پرنسپل میشه یا وایس پرزیدنت میشه در یک ملک، تمام اختیارات امزو ملک را، امزو پرزیدنت را، وایس پرزیدنت یا وایس پرنسپل کس در دست میره. انسان واقعا اگر امروز امو خلیفت الله خود در نظر از من میشناسید، دست انسان ما قبلا هم گفتم دست خدا جور میشد، دان انسان که دانی خدا جور میشد، البته نه دانی از مادی، یعنی تمام اعضا و جوارح خدایی میشد، افکارش خدایی میشد. و اگر افکار انسان خدایی شونه، اگر تمام اعضا و جوارح انسان خدایی شونه،
باور کن دنیا گل گلزار میشه. چرا؟ چون که خداوند متعال کلانترین و بارزترین صفتی پروردگاری عالم که شاید قبلا گفته باشم میگه که چیه؟ رحمان و رحیم است. که دیگه خو آشتی که است، که دیگه میخواد آشتی کراو کنه، ظالمان درو نان میده درو، دشمنان درو رزق میده درو پروردگاری عالم. این مو رحمانیت چی جلوهش در دنیا مو شما تو واقعا اگر من قبلا ها بسیار جاها ما گفتم اگر گلیم زمین در دسته های انسان ها بود این زمین گاه کست گلیمش جمع شده بود، لیکن این رحمان است، این خداوند متعال است که درو امو رحمانیت چی قدر وسیع است که حتی ظالمان درو رزق روزی که است میده. لذا اگر ما شما امو وجودی حقیقی از خود خود بشناسی. چرا؟ چون که وقتی من خود خود شناختم ابعاد وجودی از خود خود ما بشناسم، عزیزانی من ما در معرفت پروردگاری عالم را حاصل مونم. ما بین توجه که نزانی من ما بین وجودی ابعاد وجودی انسان که خود خود بشناسه و ما بین شناخت انسان، شناخت پروردگاری عالم، معرفت پروردگاری عالم یک دایرکت، یک مستقیم که رابطه است. انسان وقتی که ابعاد وجودی از خود شناخت، ما به طرف خداوند و معرفت شناسی معرفت پروردگاری عالم. وقتی که خدا را شناخت، از بعد زندگیش میشه محوریت زندگیش میشه پروردگاری عالم، محوریت زندگیش میشه خداوند متعال و در جای هومینیزم، در جای انسانگرایی، در جای ازی که در دنیا ما توق منی مانند سکولاریسم و مانند لیبرالیسم و مانند کپیتالیسم، اینها امو انسانگرایی را که پیش مبره، منافع شخصی را که پیش مبره. هر کسی که در منافع شخصی خود برسه او کامیاب است در نظر نظام سکولاریسم و در نظر نظام کپیتالیسم، نظام سرمایه‌داری. وقتی که انسان این میگن که انسان جای محوریت خداوندی باید انسان محوری آمد. یک مثال میزنم که همین فرق انسان محوری و خدا محوری چی مابین چی که فرق است. یک مثال میزنم، انسان ابورشن، یک زن میخواد ابورشن کنه در یورپ، چون که این فردگرا هست، چون که این منافع شخصی از خود مد نظر داره، چون که این امو انسان گرایش زیاد است. محوریت چی فقط انسان است، خدا نیه. این میگه ما باید ابورشن کنیم. ما چرا باید 9 ماه یک بچه را در منی شکم خو باید بیارم؟ چرا ما باید حق بیارم؟ در مقابل چه اونهایی که محوریت زندگیش پروردگاری عالم است، خداگرا است، خدا را که میخواد ایمان به پروردگاری عالم داره، اونجا حق نداره که ما باید ابورشن کنیم. لذا در نظر از ما امروز دنیا که در مصیبت مبتلا شده و دنیا را در مصیبت مبتلا کرده، چی از لحاظ فرهنگی بگر، چی از لحاظ کشت و کشتار بگر، تمام شی برمیگرده به امزی یک ایدئولوژی و یک جهانبینی و یک زیربنای از این که انسان محوریت را اینها زیاد پروموت کردن و خدا محوریت را از زندگی خود بور کردن، از زندگی خود بور کردن. واقعا آدم تو منه امی انسانی که کدی انسان محوریت در زندگی خورده، انسان گرا شده، چی کارهایی که نمونه. اگر واقعا انسان خدا محور شد، باور کن بسیار زیاد انسان را باوند مونه و بسیار زیاد انسان را دزی چیز و آدھار مونه که تو ظلم نکن به حق یک فرد، ظلم نکن، تو ظالم نباش. لیکن نه، امروز مسئله دنیا را اگر متوخ کنی، مسئله چیه؟ مسئله انسان محوریت است، در جای خدا محوریت. لذا ما میخواهیم که شما توخ کن طرف امزی چند جمعه اگر ما آمد میشه الله طرف ازی مطالب پیش مونم که خود انسان مطلب چیه، هویت معنیش چیه، موانعی که انسان در انسانیت خو نمیرسه، در روح حقیقی خو که نمیرسه، اونها را ما در خدمت شما میگم. منی معاشره از منی دنیا اگر امروز جنگ و جدل است، اگر ما میگرنی که یک فرد مایا پورا زندگی خوره، ما همی زمان بعض اوقات سوشل میدیا میگرنم یار پورا تایم خوره که است برای یک ویدیو میده جور مونه که یک نفر دیگر که است به عزت کنه، پورا تایم بر بدی، چکر بر بزن، چی کارا که است نمونه، برای ازی که باید آخرش یک نکته بزنه گو فلان شخص را تارگت که است کنه. این امو بدبختی انسان است، امو پستی انسان است که چقدر این خود نابود کرده که هر
پورا انرژی خود برای ازی صرف کنه که ما یک نفر رو به عزت کنیم، ما یگو نفر ما باید به عزت کنیم. آرتیکلز را که است انسان میگرنه، پوست ها را که انسان میگرنه، تقاریر را که انسان میگرنه، واقعا انسان آدم حیران مونه، آدم حیران مونه. چرا؟ چون که اون نکته‌ای که موشمو طرف ازو باید توجه کنی، علما باید توجه کنه، طلبه ها باید توجه کنه، تمام از ما باید توجه کنی، دنیا باید توجه کنه. و میه که موشمو باید به طرف نفس خو باید بایی، نفس خو باید بشناسیم، خود خو را باید بشناسیم. نموش از من که ما به فکر تهذیب و تکمیل نفس خو کس ما نباشیم. یه که اگر انسان ها رابطه خود خدا کنه، اگر انسان ها خود خود رو بشناسه، اگر انسان ها متوجه از خود خودشونه، گفتم انسان خود خود که متوجه کد به طرف خدا موره، به طرف اهل بیت موره، زندگیش میشه گلی گلزار. انسان چرا واقعا در امزو خودی حقیقی خو نمیرسه؟ انسان چرا در همزو شناختی حقیقی خو نمیرسه؟ رکاوتایش چیه؟ عوامل درونیش چیه؟ مانند عوامل درونی انسان در جهل مبتلا است. عوامل درونی یعنی انسان در غفلت مبتلا است. عوامل بیرونی یعنی انسان واقعا او معرفتی که باید طرفش توجه کنه، باید کلاسیز باید برگزار شونه، باید کتاب‌های باید بوره بخونه، او رو ما انشالله توجه برشی مطالب بیان منم. عوامل بیرونی یعنی که واقعا شیطان که وسوسه مونه، ما تا چی حد رایی وسوسه را برای ما تاثیر داره. این یکی از عوامل کلان می خودی شیطان است. این را می خواهیم بیان کنم. و از تمام کده زیاد وابستگی به دنیا، این را می خواهیم بیان کنم که وابستگی به دنیا کلانترین رکاوٹ است من ازی که انسان ها از دین توتاه، از دین فرار، از وجود حقیقی خو فرار، از شناخت حقیقی خو فرار، از عالم برزخ فرار، از عالم آخرت فرار. کلانترین رکاوٹ در نظر از من دنیا پرستی است که امروز از خاطر امزی دنیا و جاه و مقام و ظاهری رنگارنگی دنیا بدبخت شده، دنیا در کدام حالت رسیده. امیدوار هستم که پروردگار عالم مو شما را توفیق بده که خود را بشناسی و امیدر استه بای به طرف ازی که علمای ازمو داستانهایش بخوانی، خاطراتش بخوانی تا مو شما خود را بشناسیم. از پروردگار عالم دعا منم اونهایی که امروز این مجلس را، این برنامه را انعقاد کردن، جوانهای ایرلیج در خانه‌ای که برگزار شده، پروردگار عالم مشکلاتی از نارا حل بفرمایه و توفیقات از نارا اضافه کنه، اتحاد و اتفاق ما بین از نارا اضافه کنه، همدلی ما بین از نارا اضافه کنه، همفکری ما بین از نارا اضافه کنه و پروردگار عالم دعا کنی که در این اعیاد و در این ماه بزرگ ما شما را توفیق بده که ما خود را برای ماه مبارک رمضان آماده کنیم و بری به طرف شناخت حقیقی خو، شناخت خودی حقیقی خو، ابعاد وجودی از خود را ما شما بشناسیم.